بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستا، ما در برنامه گذشته در رابطه به موضوع قوانین مکانی و زمانی صحبت کردیم و در دو برنامه دو موضوع را خدمت شما عرض کردیم: قوانین مکانی شرح آن، قوانین زمانی و شرح آن که چی معنا دارد. در برنامه گذشته در رابطه به تأثیرات این قوانین صحبت کردیم. تأثیرات این قوانین صحبت کردیم که خداوند این قانون در این جا و در این زمان چنین آفریده است و این قانون در این زمان و در این مکان چنان آفریده است. این تأثیراتش بالای چی؟ بالای وجود ما انسان ها هست. پس بر ماست که مطابق قانون الهی حرکت کنیم. قوانین الهی رو ما باید چی نکنیم؟ تغییر ندهیم. چرا؟ به خاطر از اینکه خیر در آن است که خداوند او را آفریده است به همان طبیعتش. اگر انسان او را تغییر میدهد، او چی میشود؟ او مبدل به شر میشود، به تغییر خلق الله میشود. حتی دوستان عزیز، جا دارد که یک نمونهش خدمت شما عرض بکنیم. بعضی مردم به خاطر زیبایی مثلا اعضای بدن انسان مثلا چی میکند؟ عملیات میکند، عملیات جراحی میکند یا عمل جراحی میکند به خاطر زیبایی اعضای بدن. این علما از دیدگاه اسلام چی میکند؟ یعنی منع میکند که این تغییر در خلق الله هست. خداوند تو رو به یک چهره آفریده است، تو میخوای که این چهره رو مبدل بسازی، الا در حالی که در وجود بعض اشخاص بعض اعضا زشت می باشد، او را چی میکند؟ او را علاجش میکند، اشکال ندارد. مثلا شما ببینید دندان های انسان ها، دندان یک نوع زیبایی چهره انسان هست. بعضی دندان ها بسیار چی می باشد؟ یعنی کج می باشد، یکی بلند است، یکی خرد است، یکی بزرگ است، یکی داخل دیگر رفته است. این چی می کند؟ این را ترکیب قالب دندان ها می گویند که اگر او درست شد اشکال ندارد، به خاطر از اینکه این یک نوع حالت های استثنایی هست. یک نوع حالت های چیست؟ استثنایی هست در بعضی اشخاص، در بعضی حالات. اما به شکل عام انسان ها مثلا به طبیعت های مختلفی آفریده شده است. مثلا در چهره انسان بعضی مردم بینیش بزرگ است، بعضیش خرد است، بعضیش بلند است، بعضیش پایین هست. بعضی گوش های انسان ها بزرگ است، خرد است. این چیز چشمای بعضی مردم کوچک است، بعضی بزرگ است. این چیز یعنی خلق الله هست. بعضی مردم تغییرات می آورد. مثلا بینی انسان بزرگ است و رو کوچک می سازد. این غلط است. این تغییر در خلق الله است. از دیدگاه اسلام این علما منع کرده است که کار نشود. چرا؟ به خاطر اینکه خدا تو رو به می چهره آفریده است. الا حالاتی که بسیار استثنایی هست، یعنی چهره انسان یک چهره زشت می باشد، مثلا از نگاه طبیعت این حالت استثنایی هست، یعنی حالت طبیعی در انسان نمی باشد. شما اگر دیده باشین بعضی اوقات یک انسان دستش به اساس بعضی بیماری ها خیلی بزرگ می شود، یعنی یک نوع ورم پیدا می کند. اگر او را آدم چی بکند، یعنی عملیات جراحی بکند، اشکال ندارد. هدف ما است دوستا که ما انسان ها باید خلاف قانون خداوند حرکت نکنیم. ما باید خلاف قانون خداوند حرکت نکنیم. مطابق قانون خداوند باید زندگی خود را عیار بسازیم. پس دوستان عزیز، موضوعی که خدمت شما امروز عرض میکنیم او است که قوانین مکانی و زمانی خالقش کیست؟ خالقش خداوند متعال هست. خالقش خداوند متعال هست. قوانین مکانی و زمانی. یک مثالش خدمت شما بگویم دوستان عزیز که شما گریده باشین در بسیار چیزها خداوند طبیعتهای
خاص را آفریده است در بسیاری چیزها. یک سنگ است که او را ما مغناطیس میگوییم. یک سنگ است که او را ما مغناطیس میگوییم. مغناطیس طبیعتش چیست؟ طبیعتش جذب کردن آهن هست. بعضی اجسام است که او را ما آهن میگوییم. وقتی که این آهن به مغناطیس نزدیک بسازی، او را به خود جذب میکند. او را به خود جذب میکند. این را قوه جاذبه میگویند. قوه چی؟ قوه جاذبه. ما میگیم که زمین قوه جاذبه دارد. زمین قوه جاذبه دارد. بله دارد. شما ببینید که انسان هایی که به فضا سفر کردن، اونها به یک نقطه میرسن که در اونجا قوه جاذبه وجود ندارن. اونها با آسانی و سادگی میتونه که در فضا چی بکنن؟ حرکت بکنن. در اونجا خداوند قوه جاذبه رو چی کرده است؟ از بین برده، منتفی ساخته است. منتفی ساخته است. لذا ما شما وقتی که در روی زمین حرکت میکنیم، خداوند برای ما دو پا داده است. وقتی که یک پا را به زمین میگذاریم، پای دیگر خود بلند میکنیم تا حرکت بکنیم. ناممکن است که تو هر دو پای در هوا باشد حرکت بکنی. به خاطر چی؟ که خداوند در زمین این قوه جاذبه را آفریده است. پس یک قانون مکانی شد. یعنی همی قوه جاذبه که در زمین وجود دارد، این قانون مکانی شد. این سنگ که خدمت شما عرض کردیم، یا این جسمی که او را مغناطیس میگوییم، ببینید دو سنگ است. دو سنگ است. یکی سنگ عادی و یکی آهن ربا. هر دوش شاید یک شکل داشته باشد. یا اگر بگوییم مثلا آهن ربا که امروز خیلی به اساس وسایل پیشرفته و تکنولوژی که او را انسان ها اشکال مختلف از درست میکنن، یک آهن شما بگیرین و یک آهن ربا را بگیرین. مغناطیس، آهن ربا. این آهن طبیعتش است که هیچ چیز به خود جذب نمی کند، ولی آهن ربا یا مغناطیس جذب می کند. لذا از آهن ربا خیلی چیزها را مردم از او استفاده میکنند. در خیلی چیزها شما گرده باشین در مثلا گوشکی که ما میگوییم، به خاطر شنیدن صداها، وقتی که در گوش همین گوشکی رو میگذاریم صدا رو بشنویم، در اون یک نوع آهن ربا هست. در لاسپیکرها یا بلندگوها یک نوع مغناطیس یا آهن ربا هست. و در خصوصا در بخش برق بیشتر از همین استفاده می شود. پس هدف ما چیست دوستان؟ این تأثیر در این آهن ربا و مغناطیس کی آفریده است؟ آفریدگارش کیست؟ خداوند هست. این تأثیر در این آهن خداوند نیافریده است. چیزی که در آهن ربا و مغناطیس است، پس خالقش خداوند شد. خالقی که این طبیعت در این مخلوق یا در این وسیله آفریده است، او میتونه که این تأثیر از او بگیرد، از او دور بکند. آفریدگار این مخلوق خداوند شد، پس همون خداوند میتواند که این تأثیر از او دور بکند. این تأثیر از دور بکند. مثلا یک مثالش رو بگویم دوستان. در تاریخ داستان‌های عجیب و غریب گذشته هست. در زمان ابراهیم علیه السلام که یکی از پیامبران اولوالعزم خداوند بود و قومش را دعوت کرد به دین خداوند، به ایمان آوردن به خداوند، به پرستش خداوند، قومش معارضه کرد. قومش مخالف ابراهیم علیه السلام شد. ابراهیم علیه السلام اونها را به دین خداوند دعوت میکنن، اینها در مقابل ابراهیم علیه السلام معارضه میکنن، مخالفت میکنن و به ضد از او قیام میکنن. تا اینکه داستان مشهورش است که اونها چی میکنن؟ آتش می افروزن و می خواهند که ابراهیم علیه السلام در این آتش پرتاب بکنن و این آتش ابراهیم علیه السلام بسوزاند. طبیعت آتش چیست؟
طبیعت آتش سوختاندن هست. طبیعت آتش چیست؟ سوختاندن هست. این طبیعت در این آتش کی آفرید است؟ خداوند. داستان مشهور ابراهیم علیه السلام ای بود، میگه وقتی که ببینن ایمان پیامبرا چقدر یک ایمان قوی هست، ایمان پیامبرا خیلی قوی هست. میگه جبریل علیه السلام نزد ابراهیم علیه السلام آمد که یا ابراهیم، من جبریل هستم، من از جانب خداوند نزد تو آمدیم، به من امر که چی کار کنم؟ ابراهیم علیه السلام قومش بسته کردن، در اونجا آتش افروختن، آتش خیلی بزرگ، خیلی انبوه، خیلی سوزنده. آل میخوان که ابراهیم علیه السلام در او آتش باندازن. آتش طبیعتش چیست؟ طبیعتش سوختاندن هست، سوزاندن هست. ابراهیم علیه السلام به اساس قوت ایمانش به جبریل علیه السلام میگوید که ای جبریل، من به تو نیازی ندارم. در جهان، در این جهان کسی هست که او خالق من و تو هست، که او خداوند متعال هست. حالی یغنینی عن سؤالی، به جبریل میگوید حالی یغنینی عن سؤالی، خداوند مرا مستقیم میبیند، من چی به تو را وسیله بین خود و خداوند قرار بدم؟ هر فیصله که خداوند میکند من به او راضی هستم. ابراهیم علیه السلام میگوید. اما بود که آل خداوند متعال چی میکند؟ یعنی واقعا به چه شکل است؟ به این شکل است که آل امر خداوند مستقیم به آتش می شود. این آتش که تا چند لحظه سوزنده بود که هر چیز دو پرتاب شد او را می سوزاند. این آتش که قوم ابراهیم علیه السلام او را افروخته بود که ابراهیم علیه السلام دو می اندازند و ابراهیم علیه السلام می سوزد و در می گیرد و از بین می رود. این چیز این حالت طبیعت است، یعنی حالت طبیعی این مخلوق که او را آتش می گوید. ولی در اینجا یک حادثه معکوس رخ می دهد. وقتی خداوند متعال ایمان ابراهیم علیه السلام دید که یک ایمان بسیار قوی هست، ابراهیم علیه السلام مستقیما به پروردگارش قلب خود را باز می کند و می گوید که ای بار خدایا تو می بینی حالت من را. امونجا است که از جانب پروردگار امر می آید به کی؟ به آتش. یا نارو کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. یا نارو کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. آل خداوند قانون آتش را تبدیل می کند به یک چیز دیگری. اون طبیعتی که در آتش است، سوختن و سوزاندن هست، او را از آتش می گیرد، او را مبدل می کند به یک چیز دیگری. ای آتش کونی بردن و سلاما، تو باید از سوزندگی به چی؟ به سردی تبدیل شوی. برد به معنی سردی است. حالا تو آتش نیستی، تو باید سرد شوی، تو باید خاموش شوی. و سلاما، سبحان الله. ببینید از لطائف قرآن است، یعنی بسیار باریکی های است در الفاظ قرآن کریم. مفسرین میگویند که چرا خداوند متعال گفت که بردن و سلاما؟ چرا تنها بردن نگفت؟ که یعنی طبیعت آتش چیست؟ از سوزندگی باید مبدل شود به سردی. در اینجا میگه باریکی است که خداوند به آتش میگوید که ای آتش، یا نارو، خطاب به آتش هست. خطاب به چیز؟ به آتش هست. کونی، تو مبدل شو به چی؟ کونی بردن، تو سرد شو. و بعد از سردی سلاما، به اندازه سرد شو که ابراهیم علیه السلام از شدت سردی تو اذیت نشود. هم سرد شو و هم دو سردی تو سلامتی باشد. یعنی وقتی که طبیعت آتش سوختن هست، سوزاندن هست، این چیز وقتی که سردی می شود، اگر سردی درجهش خیلی عالی برود، انسان منجمد می سازد، او هم انسان از بین می برود. شدت سردی، شدت گرمی
به اذیت انسان چی می شود؟ یعنی تأثیر خود میگذارد. انسان از اذیت می شود. شدت یعنی نهایت سردی. اگر شما دیده باشید میگه فریزر چیست؟ یعنی نهایت سردی هست. در اونجا اگر هر چیز بگذارین منجمد می شود. میگه مرغ‌های چی؟ مرغ‌های یخچالی که میگوین، در اونجا هر چیز منجمد می شود. چرا که درجه سردی از او خیلی عالی هست. لذا خداوند متعال اینجا برای ابراهیم علیه السلام چی میکند؟ این آتش از سوختاندن به چی تبدیل میکند؟ به طبیعت دیگری که او چیز او بردن و سلامان است. خداوند این طبیعت از آتش گرفت، بس تو آتش نباش و این بنده ما که ابراهیم علیه السلام است، این رو باید تو نسوزانی. ابراهیم علیه السلام باید نسوزد، به اذیت نرسانی. این مثال چی بود دوستا؟ مثال ای بود که خداوند این طبیعت از این مخلوقش گرفت. پس خالق تمام قوانین زمانی و مکانی و قوانین طبیعی خداوند است. هم قوانین زمانی و هم قوانین مکانی و هم قوانین طبیعی. خالقش کیست؟ خالقش خداوند است. این طبیعت خداوند در این چیز آفریده است. خدا میتونه که او طبیعت از او بگیرد. ما بحث ما در رابطه به چیز به است که بعض جریانات تاریخی که رخ داده است او را از نگاه عقل و منطق دو رابطه بحث میکنیم. که بحث ما در رابطه به حادثه اسراء و معراج بود، او را از نگاه عقل و منطق چگونه ثابت میسازیم. این را همین مثالا را و این برنامه را که خدمت شما عرض کردیم موضوعات همش در رابطه به این موضوع است که خداوند این قوانین به این شکل آفریده است و همین خداوند میتواند که این قوانین از این بلند کند. این تأثیرات در این مخلوق آفریده است، خداوند میتواند که این تأثیرات از این دور بکند. پس کسی که مثلا ببینین دوستا در رابطه به عالم اسباب یا انسان یک چیز درست میکند. این انسان یک چیز درست کرد، میتواند که او را همو یک بعضی وسایلش از او بگیرد و او را به یک چیز دیگری مبدل بسازد. چرا که ساخت انسان هست، انسانی را ساخته است. خداوند متعال از انسان که بزرگتر هست، عالمتر هست و مخلوق خداوند دقیقتر هست، لطیفتر هست. پس هر چیزی را که خداوند در این جهان آفریده هست او چیز او تأثیرات خاصی دارد. پس همین خداوند است که او تأثیرات از او گرفته هم میتواند. تأثیرات از او گرفته هم میتواند. انشاءالله این برنامه را در آینده تعقیب میکنیم و به تفصیل از او میپردازیم. ما با آخر برنامه رسیدیم. با امید از که بهره برده باشین. کوشش کنید در رابطه با مسائل علمی بسیار دقیق باشین دوستا. خداوند برای ما شما عقل داده است، برای ما شما هوشیاری داده است، برای ما شما استعدادهای خیلی عالی داده است که از او باید استفاده کنیم در رابطه به شناسایی مخلوق خداوند، در رابطه به نزدیک شدن به خداوند که همش از جمله مسائل دین ما هست. هدف ما از عرض این برنامه همین چیز است که ما چگونه بتوانیم به خداوند متعال نزدیک شویم و به طاعت و بندگی از خداوند بپردازیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.